درود میفرستم به همه شما عزیزان و همراهان من در چنل راز. امیدوارم حالی خوب و دلی پر امید و لبی خندون داشته باشید. از خدا میخوام که به همون قدرت پذیرش پذیرفتن خودمون رو بده، با همه کم و کاستی ها، با همه خوب و بدمون، سهم و نقش خودمون رو توی این زندگی بپذیریم و درست ایفای نقش کنیم. موقعی که خودمون رو بپذیریم راحت تر میتونیم زندگی کنیم، کمتر قضاوت میکنیم، بیشتر میبخشیم، بهتر میتونیم صبر کنیم. اون موقع است که دیگه یاد میگیریم که برای شاد بودن نیاز به چیزهای خیلی بزرگ و اتفاقات عجیب غریب توی زندگیمون نیست. اون موقع است که دیگه کمتر انتظار میکشیم به خدا. خیلی جالبه دیگه، همش ما منتظر این هستیم که فلان پول بیاد، فلان ماجرا بیاد، فلان ثروت بیاد که بخوایم باهاش فلان خونه رو بخریم، فلان ماشین رو بخریم، فلان سفر رو بریم. بعد که سهم و نقش خودمون رو میپذیریم یاد میگیریم که بابا خیلی حالا اون بیاد اشکال نداره، مثلا مخالف اون پول و ثروتی که نیستم که، ولی تو لحظه زندگی کردنم شرط دیگه. همین لحظه من حالم خوب باشه، همین لحظه بلد باشم علیرغم تمام بدهیایی که دارم، علیرغم تمام دغدغه‌هایی که دارم، علیرغم تمام دل مشغولیایی که دارم، بلد باشم مثلا با یه فنجون چای، با یه فنجون قهوه با خودم خلوت کنم و در آرامش باشم. آخرین بار کی بوده مثلا تلویزیون رو روشن کردی خواستی یه فیلم ببینی ولی مدام هی رفتی سر وقتت گوشیت، هی 2 تا 4 تا مالی کردی؟ خب باشه گیریمون پولم بیاد ولی نتونیم باهاش حال بکنی که دیگه لذتی نداره. که یاد بگیریم که آرزوهامون رو دنبال کنیم ولی در لحظه هم زندگی کنیم. خواستم ذهنتو آماده کنم برای پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. همین الان قبلش هم از خدا میخوام فارغ از هر نیتی که داشته باشی این پیام برات یک جمله‌ای رو توی ذهنت بسازه که این جمله یه روزی یه جایی کمکت کنه که اون تصمیم درست‌تره رو بگیری. این چیزیه که امروز برای هممون از خدا میخوام. چند ثانیه سکوت میکنم تا نیت کنی. خب اگر نیت کردی آماده ای بشنویم پیام امروز رو. مرحبا ای پیک مشتاقان، بده پیغام دوست تا کنم جان از سر رغبت فدای نام دوست. واله و شیداست دائم همچو بلبل در قفس، طوطی طبعم ز عشق شکر و بادام دوست. زلف او دام است و خالش دانه آن دام و من بر امید دانه افتاده ام در دام دوست. سر ز مستی بر نگیرد تا به صبح روز حشر، هر که چون من در ازل یک جرعه خورد از جام دوست. پس نگویم شمعی از شرح شوق خود، از آنک درد سر باشد نمودن بیش از این ابرام دوست. گر دهد دستم کشم در دیده همچون توتیا، خاک راهی کان مشرف گردد از اقدام دوست. میل من سوی وصال و قصد او سوی فراق، ترک کام خود گرفتم تا برآید کام دوست. حافظ اندر درد او می سوز و بی درمان بساز، زان که درمانی ندارد درد بی آرام دوست. باری کلا به این غزل. اینه مثلا اون غزلایی که آدم به خدا روحش جلا پیدا میکنه. بریم سراغ تفسیرش ببینیم اوضاع از چه قراره.
این موضوع رو بهش اشاره کنم که این غزل و حافظ زمانی که بین او و شاه شجاع شکراب شده بود و حضور در دربار و مجالس شاه براش میسر نبوده سروده. منتظر یه خبری از طرف شخصی هستی که اون شخص اهمیت زیادی برات داره. نگران نباش، به زودی خبری ازش دریافت میکنی که باعث شادی و آرامشت میشه. خصلت خوبی که داری و اگر آینده موفقی داشته باشی در گروه همین فضیلتی که میخوام بگم داری، اونه که خیلی خوشقولی. به قول معروف میگن اگه سرت بره قولت نمیره و این یکی از ویژگی های بارز توئه که باید قدرشو بدونی. توی رفاقت شخصی قابل اعتماد و فداکاری، از همه مهمتر این که میتونی تکیه‌گاه خوبی برای دوستت باشی. به خاطر همینه که چند تا رفیقی که داری خاطرتو میخوان. گاهی اوقات زندگی رو به خودت سخت میگیری. این رفتارت نه تنها باعث میشه خودت اذیت بشی و ناخودآگاه دیگران رو هم تحت تاثیر قرار میده و باعث آزرده خاطر اونها هم میشه. توی زندگی همه ماها اتفاقاتی رخ داده، مسائلی پیش اومده که گاهی اوقات حتی از به یاد آوردنش خودمون شرممون میاد، خودمون رو مقصر میدونیم، خودمون رو تنبیه میکنیم، دچار کین رنجش هستیم با خودمون. و خیلی از مواقع زمانی که این درگیری‌ها، این اشتغال فکری‌ها برای خودمون پیش میاد، ناخودآگاه یک سری از روابط هم تحت شعاع قرار میگیره. روابط با خانواده، با همسر، با دوست و محیط کار. و این به خاطر اینکه ما نتونستیم خودمون رو ببخشیم، این به خاطر اینکه ما با خودمون کنار نیومدیم، به خاطر اینکه ما خویشتن پذیری رو امروز انجامش ندادیم. هر وقت دچار همچین مشکلی شدی که دیدی اتفاقی داره اذیتت میکنه که نمیتونی خودتو ببخشی، هر اشتباه رو به عنوان یک تجربه تو زندگی در نظر بگیر. تجربه‌ای که منجر میشه سریعتر پیشرفت کنی، به سمت آیندت بتونی با تمرکز بیشتر بری و اگر شاید اون اشتباه پیش نمی اومد، تجربه امروز رو نداشتی. اینجوری بهش نگاه کن. برای بخشیدن خودت احساسات تو شناسایی کن. ببین کجا احساس ترس میکنی، کجا احساس ناامنی میکنی، کجا این احساس میکنی که قربانی شدی، کجا این احساس میکنی که دچار مورد سوء استفاده قرار گرفتی. اینا رو اگر بشناسی بهتر میتونی هضم کنی که باید خودتو ببخشی. با شناخت این احساسات میتونی سهم و نقش خودتو تو اون ماجرا پیدا کنی. دیگه لازم نیست عذاب بکشی. اگر اشتباهی داشتی، اشتباهاتتو اعتراف کن، تبدیلشون کن به کلام، به زبون بیار که یک بار خودت بشنوی و تموم شه بره. از اینکه تو ذهنت مثل رادیو یه چیزی ویز ویز کنه رها بشی. به کلام تبدیلش کن، با خودت صحبت کن، با خودت رفیق شو. دست از این که توی تنهایی خودت خود منتقدی کنی و خودتو محاکمه کنی بردار. زمانی که بلند صحبت میکنی قضیه راحت تر میشه برات. چجوری راحت تر میشه؟ چون اون موقع مجبوری برای تمام اون بمبارانای فکری که داره بهت میشه جمله درست کنی. همین باعث میشه که از حرارتش، از آتیشی بودن اون قضیه کمتر بشه. با خودت جلو آینه صحبت میکنی. چند تا نشونه هستش که اینا نشون میده که تو داری به خودت سخت میگیری، داری خودتو اذیت میکنی. اینکه هنگام مواجهه با چالش سریعا پا پس میکشی، میترسی که بری جلو موفق بشی. یکی دیگهش اینه که علیرغم اینکه مدت زیادی از شکستت میگذره بازم بهش فکر میکنی. بهش میگن نشخوار ذهنی. 30 سال پیش یه اتفاقی افتاده، تو هنوز درگیرشی. 20 سال پیش تو یک رابطه یه چیزی شده، شاید تو مقصر بودی، هنوز داری بهش فکر میکنی. تموم شد. وقتی کارا طبق برنامه‌ات پیش نمیره خودتو سرزنش میکنی. پیش نمیره که نمیره. تو دنیای امروز که من تو داریم زندگی میکنیم مگه همه چی سر جاشه؟ من تو یه برنامه ریزی امروز میکنیم، نمیگم بیا تنبل باشیم، بیا مسئولیت کارمون رو نپذیریم. و البته که تو
و همه شما دوستان که دارید میشنوید انقدر عاقل هستید که بتونید تفکیک کنید که من دارم چی و کجا دارم میگم، ولی زمانی که یک موضوع طبق برنامه‌مون پیش نرفت که نمیتونیم خودمون سرزنش کنیم که چرا اینجوری شد، چرا اونجوری شد، گیر بدیم به خودمون. همچین چیزی نیست. و نکته مهمش این که به همه تعهد داری جز به خودت، چون اعتقاد داری که به اندازه دیگران ارزشمند نیستی. چنین چیزی نیست. این که باید یاد بگیری خودتو دوست داشته باشی، برای خودت وقت بذاری، تفریح تو از کارت جدا کنی و زمانهایی رو مشخص کنی که بخوای در آرامش یک سری کارهایی که دوست داری رو انجام بدی، که دیگه اون یک موضوع شخصیه، برای هر دوستی به یک نحوی انجام میشه. اینا نشونه های اینه که داری به خودت سخت میگیری. یکم آروم باش. توی این پیام حافظ اومده که به زودی شخصی رو ملاقات میکنی که این شخص باعث میشه زندگیت به طور کلی تغییر کنه. پس آماده و پذیرای این موضوع باش. تغییر یکم درد داره، دردشو بپذیر. ویژگی دیگه‌ای که در تو هست اینه که بسیار باگذشتی. باگذشت بودن خیلی خوبه، اما نه در مورد هر کسی. در مورد کسی گذشت داشته باش که ارزش واقعی تو بدون و واسهش سوء تفاهم پیش نیاد و اینو وظیفه تو ندونه. اگر جز اون دسته از دوستانی بوده که نیت خرید و فروش داشتی، توصیه شده هم خرید هم فروش همش به نفعه. و به عنوان آخرین پیام این غزل این که هوای اطرافیانتو داشته باش، هر کسی رو به هر نحوی که از دستت برمیاد. و این بود پیام امروز این غزل. ازت ممنونم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. امیدوارم الان که ازت خداحافظی میکنم این پیام حافظ فارغ از نیتی که داشتی تلنگری بهت زده باشه برای زندگی بهتر. امیدوارم که حضور خداوند توی زندگیت پررنگ باشه. و این رو هم بگم که ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی و به من انرژی بدی اینی که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم و به واسطه همین جریان من بتونم محتوایی با کیفیت تری بسازم. اگر انتقاد، پیشنهادی هم داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای تو ذهنت هست، میتونی به آیدی تلگرام که توی دیسکریپشن ویدیو قرار دادم پیام بدی تا اونجا هم با هم در ارتباط باشیم. یه دعای کوچیک میکنم و از حضور شما رفقای خوبم مرخص میشم. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. موزیک خوب گوش بده، سیگار نکش، الکل مصرف نکن، از زندگی لذت ببر و عاشقی کن. پوینده باشی و پایدار.